سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره با هم یک کارامل نمکی البته با عسل درست کنیم. با من همراه باشید. مورد نیاز برای درست کردن این کارامل: عسل مایع، خامه صبحانه یا 30% چربی و کره حیوانی که با 80% چربی هست استفاده میکنیم که میزانهاش من داخل دسکریپشن براتون مینویسم. نمک و وانیل هم لازمه که داشته باشیم. من توی این ویدیو از نمک صورتی و از وانیل طبیعی که پودر کردم و به رنگ سیاه هست استفاده میکنم. بهتره برای درست کردن کارامل از ظرف استیل استفاده کنید، چون موقع کاراملیزه شدن عسل تغییر رنگ رو به خوبی متوجه میشید. عسل رو داخل ظرفتون میریزید، روی شعله متوسط قرار بدین و مدام هم بزنید تا عسل به جوش بیاد. بعد شعله رو یک کمی کم کنید. قرار نیست با شعله خیلی کم کاراملمون آماده شه. یک کمی کم میکنیم تا اون حالت کف و لودش کمتر بشه و به هم زدن ادامه میدیم. زمانی که تقریبا قهوه‌ای رنگ شد لازمه که مواد دیگه‌مون رو اضافه کنیم. حالا مخلوط کره و خامه رو داخل مایکروویو یا به شیوه بماری یا روی شعله مستقیم با درجه پایین ذوبشون میکنیم، به نقطه جوش میرسونیمشون، کامل با هم مخلوط میکنیم و این مخلوط کره و خامه رو به عسل کاراملیزه شدهمون اضافه میکنیم. توی این مرحله باید دمای کارامل رو اندازه گیری کنیم. الان این کاراملی که ما میخوایم درست کنیم کارامل برشی هست و دمای مورد نیازش از بین 128 درجه سانتیگراد تا 140 درجه سانتیگراد ممکنه متفاوت باشه و این بستگی به دماسنج شما داره. ببینید، دماسنجی که استفاده میکنیم دماسنج مایعات یا دماسنج میله‌ای هست. من از وقتی که کارم رو شروع کردم 3 تا دماسنج عوض کردم و هر کدوم دماهای مختلفی رو برای ساخت یک کارامل ثابت به من نشون دادن. برای همین میگم که یک رنج دمایی داریم و باید ببینید که دماسنجتون یعنی چه دمایی با دماسنج شما اون بافت مورد نظر رو بهتون میده. حالا چطوری این رو متوجه بشین؟ اگر برای اولین بار دارین این کارامل رو درست میکنید یه چند تیکه یخ داخل یک استکان بریزید. وقتی که دماسنجتون دمای 128 درجه رو نشون داد چند قطره از کارامل رو روی یخ بندازیم. وقتی کامل خنک شد اگر با دست قابل فرم بود و کاملا قابل برش بود یعنی کاراملتون آماده است. اگر نبود باید دماتون بالاتر بره و ممکنه به 140 درجه هم برسه. توی این ویدیو من از دماسنجی که استفاده میکنم حدود 140 تا 141 درجه باید کارامل من دما به اون 140 درجه برسه تا کاملا قابل برش و کات کردن بشه. خب وقتی به دمای مورد نظر رسید حتما باید خیلی سریع ظرف کاراملتون رو عوض کنید تا دما بیش از حد بالا نره. وقتی ظرف کارامل رو عوض کردین نمک و وانیل رو بهش اضافه میکنید و با بلندر خوب میکسش میکنید تا یک ترکیب همگن و براقی رو به شما بده.
حالا من چون میخواستم برش های مستطیل شکلی داشته باشم، در نهایت از فریم های پلکسی استفاده کردم. فریم های پلکسی رو روی یک صفحه سیلیکونی بذارین، نیازی به چرب کردن نیست. کارامل رو مستقیم داخل فریم ها بریزیم و تا قبل از اینکه کارامل خودش رو بگیره، اگر دوست دارین تزیینی داشته باشین، حالا با آجیل های مختلف یا هر چیز دیگه‌ای، باید روی کاراملتون بریزین. من از کوکو نیبز استفاده کردم چون شیرینی کارامل خیلی بالاست. اون تلخی کوکو نیبز و عطر شکلاتی در کنار شیرینی کارامل یک تعادل طعمی خوبی رو ایجاد میکنه. میتونید هم خیلی به صورت ساده این کارامل رو آماده کنید و چیزی بهش اضافه نکنید. بهتره که یه شب تا صبح به کاراملتون استراحت بدین تا کامل خودش رو بگیره و دماش کم کم پایین بیاد. وقتی کامل خودش رو گرفت، اول کارامل رو از دیواره های پلکسی جدا کنید و بعد به اندازه های دلخواه با خطکش اندازه هاتون رو علامت گذاری کنید و اون رو با چاقوی خیلی تیز و یا با تیغه یا کاتر برش بزنید و اونجوری که دوست دارید اون رو بسته بندی کنید. کارامل های عسلی معمولاً به دلیل رطوبتی که عسل داره نسبت به کارامل های شکری بافتشون یک کمی متفاوت تره. یعنی اگر بعد از برش همینطوری در فضای باز بزنید یک کمی حالت چسبنده به خودش میگیره. اصلا نگران نباشید. معمولا من برای بسته بندیشون از زرورق هایی که توی فیلم هم میبینید استفاده میکنم که این کاملا اون بافت کارامل رو حفظ میکنه و از اون حالت چسبندگی جلوگیری میکنه. تو این کانال آموزش کارامل های دیگه هم داشتیم. کارامل موکایی که آموزشش رو گذاشتم براتون و لینکش رو داخل دسکریپشن میذارم، اون هم یک نوع کارامل برشی هست. شما میتونید از این آموزش های کاراملی با تلفیقش با آموزش های دیگه‌مون بارهای شکلاتی متنوع با طعم‌های متنوع درست کنید. یه پیشنهادی که میتونم بهتون داشته باشم این هستش که مثلا این کارامل نمکی رو با شوکونوگت میتونید تلفیق کنید و یک لایه شوکونوگت و یک لایه کارامل داشته باشیم و اگر دوست داشته باشین از آجیل ها استفاده کنید و طعم متفاوتی رو ایجاد کنید و محصولات متنوعی داشته باشید. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر سوالی داشتین حتما برام کامنت بذارید.